بایدها و نبایدها در لنفدم، نحوه بانداژ کردن. دکتر شهپر حقیقت هستم، پزشک دوره دیده لنفولوژی. تو این ویدیو میخوایم ببینیم که در موقع بانداژ کردن که یکی از ارکان اصلی درمان لنفدم هست، چه کارهایی رو نباید بکنیم و چه اصولی رو باید رعایت کنیم. یادمون باشه که از هر وسیله و هر باندی نمیشه برای درمان لنفدم استفاده کرد. مهمترین نکتهش اینه که از موادی که ایجاد حساسیت و آلرژی بکنه جدا باید خودداری بکنیم. خب این مواد رو قطعا در مراکزی که تحت درمان هستیم حواسشون هست و به ما یاد میده. بدون آموزش دیدن به هیچ وجه لطفاً اقدام به بانداژ کردن نکنید. معمولا میگیم که بانداژ نکردن بهتر از یک بانداژ اشتباه است و میتونه اونجوری آسیب بزنه به عضو مبتلا به لنفدم. بنابراین حواسمون باشه بانداژی که مطابق بدن خودمون در یک کلینیک به ما آموزش دیدن رو باید انجام بدیم و لایه‌های مختلف رو نباید حذف کنیم. بانداژ نباید اونقدر محکم باشه که باعث درد و آزار فرد بشه و نه اونقدر شل و ملایم بسته بشه که هیچ تأثیری در کاهش حجم نداشته باشه. اگر روی پوست التهاب، زخم یا عفونت داریم به هیچ وجه نباید از بانداژ استفاده بکنیم. اما چه نکاتی رو باید دقت کنیم؟ یادمون باشه حتما لایه‌های مختلف بانداژ رو به همون ترتیبی که به ما یاد دادن در منزل هم انجام بدیم. اگر در انجام بانداژ مشکلی داریم حتما به کلینیک تحت درمانمون مراجعه کنیم، اشکالاتمون رو باید رفع کنیم و یه بانداژ صحیح رو ادامه بدیم. در نواحی که روی استخوان‌ها هست مثل قوزک پا، قسمت‌های آرنج، انگشتا، مچ پا، اینجور جاها باید بیشتر دقت کنیم. اون باندای پنبه‌ای رو بیشتر استفاده کنید که فشار روی استخوان‌ها نیاد. معمولاً در کنار استخوان‌های ما مسیر گذشتن عصب هست و همون فشار باعث آسیب عصب میشه. یه حالت کرختی و گزگز رو به اندام میده. موقع بانداژ کردن اگر علائمی دیدیم، احساس ناراحتی داشتیم، حتما به درمانگرمون اطلاع بدیم. نکته دیگه این که حتما در زیر بانداژ محافظت پوست رو خیلی خوب باید رعایت کنیم. بسته به نوع پوست، در افرادی که پوست‌های یکم خشک‌تر دارن و حساس هستن ممکن است کرم‌های خاصی هم توی این موارد لازم باشه که استفاده کنیم. یاد بگیریم که بانداژ رو ترجیحاً خودمون برای خودمون انجام بدیم. این یک مراقبتی هستش که در طول عمرمون باید برای خودمون انجام بدیم در مواقع مختلف. بنابراین باید با بدنمون ارتباط بگیریم. موقع بانداژ کردن اگر نقاطی هستش که فیبروز و سفتی داره و میخوایم که ورم بیشتر کاهش پیدا کنه، تعداد لایه ها رو در اون منطقه بیشتر میکنیم و الا فشار غیر معمول به بانداژ نمیدیم. و نهایتا اینکه نوع بانداژ ما باید طوری باشه که مایع لنف رو بتونه از انتهای اندام به سمت قاعده هدایت کنه، یعنی تعداد لایه هامون در واقع در انتهای اندام یه مقدار بیشتر هست. امیدوارم که با انجام یه بانداژ صحیح هر روز شاهد بهبود وضعیت لنفدمتون باشید.